وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حمید مجید. سلام عرض می کنم بنده سلیمانی به همراه محمد جان، احمد جان، فرید و عبدالله عزیز از وصال حق. الله را شاکریم یک بار دیگر از اینکه این فرصت در اختیار ما قرار گرفت تا در خدمت شما خوبان و عزیزان باشیم تا به همراه شما در محفل دیگر از محفل‌های قرآنی وصال حق گرد هم بیایم برای درک و برای فهم و برای تلاوت آیات کلام الله مجید. اگر در برنامه‌های گذشته برنامه خودتون رو همراهی کرده باشید، کلاس روحانی قرآن کریم ما و شما به ابتدای کلام الله مجید رسید سرانجام بعد از اینکه در جلسه های متوالی قواعد اولیه روحانی قرآن کریم رو خدمت شما خوبان و عزیزان مطرح کردیم. در برنامه گذشته سوره مبارکه حمد رو اومدیم، هرچند که میدونم همه شما عزیزان بهتر از ما هم بلد هستید سوره حمد رو، اما به خاطر اینکه قواعد رو تطبیقی عملی کار کرده باشیم بر روی این سوره مبارکه حمد رو به همراه شما عزیزان قواعدش رو به صورت عملی آنچه که یاد گرفته بودیم رو انطباق دادیم بر این سوره. بعد در این برنامه هم انشاءالله از ابتدای سوره مبارکه بقره همونطور که قول داده بودیم به شما عزیزان آغاز خواهیم کرد بار دیگر روحانی کلام الله مجید رو و تمرین آنچه که یاد گرفتیم و آموختیم و در بخش دوم برنامه هم تماس‌های شما عزیزان رو خواهیم داشت و تلاوت‌های شما عزیزان رو گوش خواهیم کرد. مصاحف قرآنی خودتون رو آماده خواهید داشت انشاءالله بعد از یک میان برنامه از ابتدای سوره مبارکه بقره و انشاءالله حواستون رو هم جمع میکنید. کلاس‌های قدیمی وقتی کلاس‌های روحانی قرآن کریم برگزار میشد و موقعی که ما بچه بودیم و میرفتیم کلاس شرکت میکردیم، استاد اون بالا مینشست و بعضی وقتا یک چوبی شیلنگی خطکشی از این خطکشای چوبی قدیم دراز بود از این 30 سانتی هم دستش بود و 6 تنگ حواسش هم به ما بود. همه این گوشه کنارها رو چنان نگاه میکرد کسی سرش رو تکون میخورد بیا اینجا یکی میخوام رو دستمون. و اما الان دیگه کلاس ها فرق کرده شکلش، دیگه الان کلاس ها شده کامپیوتری و تلویزیونی و اینترنتی و استاد شاگردا رو نمیبینه اما شاگردا استادشون رو میبینن و یک رابطه یک طرفه شده، به نفع شاگردا شده و به نفع همه کسایی که میشینن جلوی دوربین. گرچه ما در این برنامه همکاریم اما به هر حال این همکاری که یک طرفه است از طرف شماست، بنده نمیبینم شما رو و گرچه که فضای گرم خانواده های شما و فضای گرم و صمیمی جمع شما همیشه میزبان ما هست و بر ما منت میگذارید و بر دیدگان ما قدم میگذارید وقتی که اجازه میدید تا ما در صفحه تلویزیون شما ظاهر بشیم. اما من خواهش من از شما این هست که در هنگام روحانی دقت بکنید. عزیزانی که با ما هستن سعی کنید غیبت نکنید. ما حضور غیاب نداریم اما خودتون رو ملزم بکنید به اینکه این جلسات رو پشت سر هم داشته باشیم. حداقل بخش اول رو که تعلیم و آموزش هست. حالا بخش دوم رو عزیزان اگر دوست ندارن زیاد مشارکتی داشته باشن یا فرصت نمیکنن، دوست داشتن که حتما میدونم دوست دارن، فرصت نمیشه، تراکم تماس‌ها بسیار زیاد هست و شاید فرصت نکنن، بارها تماس گرفتن و شاید خدای نکرده دل سرد شدن گفتن دیگه ور نمیدارن گوشی ما رو، سلیمانی جواب نمیده تلفن ما رو. ولی خب انشالله بخش اول رو با ما باشید تا ما انشاءالله روحانی رو بتونیم سریعتر کمی راه بیافتیم بریم روانخوانی و بعد هنوز ما بحث تجوید و قواعد تجوید رو داریم. بیاری الله متعال بتونیم به همراه شما عزیزان الله قرآن کریم را آنگونه‌ای که شایسته و بایسته است یاد بگیریم و تلاوت بکنیم. میان برنامه میبینیم برمیگردیم با ابتدای سوره مبارکه بقره و در این فاصله شما هم حتما مصاحف قرآنیتون آماده داشته باشید. اگر عزیزان مصحف دستشون نیست در اختیار ندارن مشکل نیست، ما روی صفحه تلویزیون بر شما نشون میدیم و میتونید از روی همون صفحه تلویزیون با ما همراهی بکنید. همراه ما باشید. هل تعرفون من هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهل تعلمون لماذا يحبه العالم؟
ما الذي جعل جذع الشجر يحن ويبكي على فراقه صلى الله عليه وسلم؟ الذي جعل هذا الجبل الساكن يهتز ضربا حين وقف عليه؟ إنه نبي الرحمة. ستسألون عن ذلك الحب الذي ملك القلوب. ويا من تحاولون الإساءة لنبينا الكريم، تعالوا واقرأوا سنته واسمعوا كلامه. نحبك يا رسول الله ونفديك بأرواحنا. وكيف لا نحبه وهو نبي الإنسان يحزن لحزن طفل مات عصفوره. ستعلمون حقا أنه ما بعث إلا رحمة لكم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. بعد سلام مجدد خدمت همه شما خوبان و عزیزان. سوره مبارکه بقره بزرگترین سوره کلام الله مجید هست و دومین سوره قرآن کریم. در فضای این سوره روایت و احادیث بسیار فراوانی وارد شده و از اون سوره هایی هست که در این سوره آیات بسیار عظیمی وجود داره، من جمله آیه 255 این سوره که به اسم آیت الکرسی مشهور است و به عنوان عظیمترین آیه کلام الله مجید ازش یاد میشه. 5 آیه اول، 2 آیه آخر در این سوره هم بیشتر مورد اهتمام هست. الان خصوص آیات آخر، 2 آیه آخر و خود آیت الکرسی که ذکرش گذشت، این 2 آیه 3 آیه میشه، 255 و 285 و 286 از این سوره برای دفع سحر و برای در امان ماندن از شر شیاطین بسیار کارسازه. الله تعالی فرمود در سوره در خانه‌ای که سوره بقره خوانده بشه شیطان از آن خانه می‌گریزد. و روایت دیگری باز بی ارتباط نیست با آیه اول این سوره که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود که هر کسی که یک حرف از قرآن کریم رو تلاوت بکنه برای اون 10 نیکی نوشته خواهد شد. و من نمیگویم که الف لام میم یک حرف است، بلکه الف یک حرف است و لام یک حرف است و میم یک حرف است. یعنی کسی که فقط بگه الف لام میم 30 تا نیکی برای اون نوشته میشه و این نیکی ها چه بسا که یکی از این نیکی ها در روز قیامت سرنوشت اون دنیای ما رو تغییر بده. با شما شروع میکنیم سوره مبارکه بقره رو و در سوره مبارکه بقره روی بسم الله الرحمن الرحیمش اعوذ بالله رو که در برنامه گذاشتم گفتم نمی‌نویسن، اما مستحب هست و برخی حتی واجب میدونن که در ابتدای تلاوت اعوذ بالله گفته بشه، به خاطر حکم آیه قرآن کریم هست، دستور الله متعال هست. اما روی بسم الله الرحمن الرحیم در ابتدای سوره ها گفته میشه، غالبا مستحب هست. در ابتدای سوره مبارکه هم بحث روی این هست که اختلافی بین فقها که آیه سوره حمد هست یا نیست، اما روی بسم الله الرحمن الرحیم در سوره های دیگر زیاد بحثی نیست. تصویر صفحه اول سوره مبارکه بقره رو با هم دیگه ببینیم و شروع بکنیم چند آیه اول رو با همراه شما عزیزان تطبیقی پیش بریم. در تصویری که پیش رو دارید شما عزیزان میبینیم که ما در این تصویر بسم الله الرحمن الرحیم رو داریم. بسم الله الرحمن الرحیم در این قسمت ما بسم الله الرحمن الرحیم رو در برنامه گذشته گفتیم که چگونه خونده میشه و فقط به همین خواندنش اکتفا میکنیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اما در ابتدای این سوره ما یک آیه داریم. این آیه در سوره های دیگری از قرآن کریم هم شبیه این تکرار میشه. در سوره های دیگری هم ما شبیه این کلمات رو داریم، الف لام میم، الف لام میم را، الف لام میم صاد، ها میم کاف ها یا عین صاد در سوره مبارکه مریم، طاها در ابتدای سوره طاها، یاسین در ابتدای سوره یاسین، قاف، نون. این تعابیر، این کلمات یا حامیم در 7 تا سوره که با حامیم شروع میشه به اسم حوامیم سبع مشهوره، اینها به اسم حروف مقطعه مشهورن، حروف مقطعه با قاف و تا و عین. مقطعه حروف مقطعه به این خاطر به اینها حروف مقطعه گفته میشه که اینها قطعه خونده میشن. اینها قطعه خونده میشن
و اگر به خاطر داشته باشید در اولین برنامه‌ای که به همراه شما عزیزان داشتیم، اولین برنامه قواعد روحانی، در معرفی الفبای عربی گفتیم که 28 حرف هر کدوم برای خودشون یک اسم دارن. مثلا الف رو ما ا میخونیم اگه فتحه داشته باشه، اما اسمش الف هست. اون چیزی که ما ب میخونیم یا ب یا بو میخونیم یا حالا ساکن باشه تشدید داشته باشه شکل مختلف، اسمش با هست، مثلا تا، ثا، جا. و گفتم اگر به خاطر داشته باشید که اینها رو ما نیاز داریم در خواندن حروف مقطع. این حروف یک بار دیگه با هم ببینیم این آیه رو. این حروف رو، این آیه اول الف لام میم رو که میبینید، این حروف چطور خونده میشن؟ این حروف هر کدوم به تنهایی خونده میشن. این الف به تنهایی خونده میشه، این لام به تنهایی خونده میشه، این میم به تنهایی خونده میشه. ما اینجا یک الف داریم، یک لام داریم، یک میم داریم که روی هیچ کدوم از این سه تا از اون علائم حرکتی فتح، کسر، ضمه یا آ یا ای یا او یا ساکن حتی وجود نداره. فقط یک دو تا مد اینجا داریم. روی لام یک مد داریم، این علامت مد رو این بالا داریم و یک علامت مد رو ما اینجا روی میم داریم. دیگه علامت دیگه روی این حروف ما نداریم. اینا رو اینگونه نمیخونیم که بگیم علم. اولا که این الف هیچ حرکتی از خودش نداره، این که نخونیم هم نه. این یه قاعده استثناء است، فقط برای اینهاست و تعدادشون هم اندکه، در ابتدای همین سوره هم نیستن و اینها اینگونه خونده میشن که الف به تنهایی خونده میشه، لام به تنهایی خونده میشه، میم به تنهایی. چطور؟ اینجوری میخونیم الف لام، چون مد داره همون اسمش رو میکشیم. الف لام میم، لام میم. این اسمش الفه، اینم اسمش لامه، اینم اسمش میمه. همون اسمهای هر کدوم از این حرف ها رو میگیریم در هنگام تلاوتشون. نمیخونیم علم، به خودمون حرکت فتحی به این بدیم بخونیم علم، نه، چون نه این فتحه داره، نه این فتحه داره، نه این ساکنه که اینجوری خونده بشه. و اینها به همین خاطر بهش میگیم حروف مقطعه، چون که قطعه خونده میشن، قطعه خونده میشن. این به این شکل خونده میشه: الف لام میم. این مدش به خاطر مد میکشیم، هر کدوم رو 3 تا مد میکشیم، یعنی به اندازه بستن 3 تا انگشت در حالت عادی. این پس آیه اول اینگونه خونده میشه که الف تنها، لام تنها، میم تنها. این قاعده فقط برای همچین مواردی هست، فقط برای همچین مواردی. الف لام میم یا الف لام را یا الف لام میم صاد در ابتدای اعراف، یا حامیم یا یاسین یا کاف ها یا عین صاد یا حامیم عین سین قاف. اینها نمونه هایی هستن که ما در سوره مختلف داریم و به این شکل خونده میشن. اینا رو میگیم حروف مقطعه. در ترجمه و تفسیر اینها هم بین مفسرین و بین اهل تفسیر بسیار قیل و قال هایی هست و صحیح ترین قول و راجح ترین قول این هست که الله و رسول اعلم بمراده. الله و رسول بهتر میدونن که مراد از این کلمه چه بوده است. اما مفسرین قول متفق علیه ندارن در ترجمه این کلمات و از اجاز قرآن کریم هست که به هر حال از همون کلماتی است و از همون حروفی است که ادبیات عرب تشکیل شده، اما به هر حال خیلی‌ها در ترجمهش نمیدونن که چی میشه. تلفظ اینها اینگونه میشه. حالا ما چون بحث ما تفسیر نیست زیاد به این موارد نمیپردازیم. تلفظش و تلاوتش اینگونه میشه که الف لام میم. لام رو میکشیم به خاطر اینکه مد داره و میم رو هم میکشیم به خاطر اینکه مد داره. میشه الف لام میم. این از آیه اول. بریم آیه دوم. آیه دوم، ذال، حرف ذال فتحه داره، بعد از فتحه الف اومده. این الف کوتاهی که اینجا میبینید، این سبب میشه که چجور خونده بشه؟ این ذا خونده میشه. فتحه بعدش الف بیاد. گفتیم هر جا که فتحه بعدش الف بیاد، حالا به هر شکلی که نوشته بشه این الف، اون حرفی که فتحه روی اون قرار گرفته، این حرف یک صدای آ میگیره، میشه ذ. خب این ل، لام کسره داره، کاف هم فتحه داره، چی میشه؟ ذالیک تا اینجا. ذالیک. این الف روش یک صاد کوچک است، الف وصله، در هنگام وصل قبل و ما بعد خونده نمیشه.
این لام ساکنه، ساکن نیاز به حرکت ما قبل خودش داره، همیشه ساکن نیاز به حرکت ما قبل خودش داره. به همین خاطر ما این کاف رو میچسبونیم به لام، چون این الف که خودش حرکتی نداره در هنگام بس خونده نمیشه. میشه چی؟ میشه ذالکل، ذالکل، لام حرکت نکنه، ذالکل، کله نشه، ذالکل. خب کی تا، باز اینجا مثل اینزال که بعد از فتح الف اومده بود، اینجا بعد از فتح تا الف اومده، اینجا میشه تا، نمیشه تا، میشه تا، تابو، کتابو، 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 ذالکل، ذالکل کتابو، ذالکل کتابو. خب بعد از حرف بعدی لام فتحه داره، بعد از فتحه الف اومده، این الفه مثل اینجا. حالا این شکل الف فرق میکنه، اینجا یک الف کوتاه نوشته شده بود، اینجا یک الف بلند نوشته شده، همون قاعده است. بعد از فتحه الف اومد، اینجا هم لا صدای آ میگیره، لا نمیشه، میشه لا، میشه لا، ذالک الکتاب لا. تا اینجا این یا نیاز به حرکت ما قبل داره چون ساکنه. رای، رای همیشه ساکن رو با حرکت ما قبلش میخونیم. رای، این ر میچسبه بیا، رای ب، لا رای ب، لا رای ب. ف کسره داره، بعد از کسره یا اومده، بعد از کسره یا اومده. هر وقت بعد از کسره یا بیاد اون صدای ای میده، مثل الف که قبلش هر وقت بعد از فتح الف بیاد صدای آ میده، بعد از کسره ای بیاد صدای ای میده و بعد از ضمه او بیاد صدای او میده. فی، فی، ه، کسره ه، هی نشه، ه. ببینید این دوتا با هم فرقشون چیه؟ این کسره بعدش یا اومده میشه ای، اما این کسره چون بعدش هیچ یایی نیومده ای نمیشه دیگه، میشه فی ه، نمیشه فی هی، فی هی نمیشه، فی ه، فی ه. اگر ادامه بدیم، اگر بیستیم اینجا چی میشه؟ حالا باز میرسیم بهش، اول بخونیم بعد این علامت های این سه تا نقطه رو من توضیح میدم که چی است. ذالک الکتاب لا ریب فیه، تا اینجا. اگر وایستیم چی میشه؟ لا ریب فیه، فیه ساکن میشه. گفتم همیشه در هنگام وقف کردن حرف آخر ساکن میشه، حرف آخر همیشه، حرف آخر در هنگام وقف ساکن میشه. هر جا که شما بخواید وایستید حرف آخر ساکن میشه. خب حالا این در هنگام وقف میشه فیه، اگر ادامه بدیم فیه میشه. بعدی ه ضمه داره میشه هو. دال تنوین ان داره، این دوتا هدن، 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 درسته؟ این تنوین ان بود دیگه، هدن. گفتیم تنوین همیشه این دال یک بار فتحه داره، این یک بار فتحه خودش هده. این فتحه دومی که روی این فتحه اول قرار میگیره که تنوین رو تشکیل داده، نمان بیانگر یک نون هست، این یک صدای نون باید اضافه بشه بهش، میشه هدن. قبلا گفتیم که یک نونی بوده حذف شده، به جاش این نوشته شده به خاطر زیبایی به کلام و به خاطر تخفیف. بس به همین خاطر همیشه وقتی تنوین میبینیم صدای نون باید بیاد. هدن، هدن. این یا هیچ حرکتی از خودش نداره، این یا هیچ حرکتی از خودش نداره، از اون یاهایی هست که خونده نمیشه، نوشته میشه، خونده نمیشه. ما گفتیم 4 حرف واو، الف، لام و یا که سر هم نوشته بشه میشه والی. این 4 حرف اگر هیچ حرکتی نداشته باشن خونده نمیشن. اینجا این یا خونده نمیشه. بریم بعدش. تا اینجا شد هدن، هدن. خب این لام، لام تشدید داره، این لام تشدید داره و گفتیم اگر به خاطر داشته باشید در موضوع تشدید گفتیم که هر جا تشدیدی بود یک بار این حرفی که تشدید روش هست به کمک حرکت ما قبل خونده میشه و یک بار به تنهایی با اون حرکتی که خودش داره. اینجا یک بار باید به کمک حرکت ما قبل خونده باشه، یک بار هم لام به حرکت کسره خونده میشه بار دوم. بار اول نیاز به حرکت ما قبل داره. ببینیم حرکت ما قبل چی هست؟ ما قبلش یا که حرکت نداشت. این دال، دال حرکتش چی هست؟ حرکتش تنوین هست. خب حرکتش تنوین هست. اینجا این لام، این لام همون یک قاعده اینجا اجرا شده به اسم قاعده ادغام که در مباحث تجوید ما بهش ان شاء الله میپردازیم. اینجا اون نون دوم در اصل اون نون دومی که اینجا بوده
هر وقت بعد از نون ساکن یا تنوین یک نون ساکن دیگه، یه قاعده کلی است به اسم قاعده ادغام در عربی. هر وقت بعد از تنوین، حالا هر سه نوع تنوین هر کدوم که باشه، یا بعد از تنوین یا نون ساکن یکی از حروف یرمنون بیاد، ی، را، میم، لام، واو، نون که سر هم نوشته بشه میشه یرملون، که لام یکی از اونها هست، اون نون تبدیل میشه به حرف ما بعدش، اینجا تبدیل شده به لام دیگه. به خاطر همین این نونی که در این تنوین هست خونده نمیشه. چطور میشه؟ اینو نمیگیم هدن للمتقین، اینجا چون تشدید داره اینجا ما اینو مستقیم دال رو میچسبونیم به این لام. هدن للمتقین نمیگیم. چیکار میکنیم؟ میگیم هدل، دل، این دا فتحه دال میچسبه به لام، دل، هدل، هدل لل، هدل لل. این تنوین کلان اینجا حذف شده، این تنوین کلان اینجا حذف میشه. بعضی وقتا شاید این تشدید گذاشته نشه، بعضی وقتا در بعضی از مصائب شاید این تشدید رو نگذارن، این تشدید گذاشته نشه و بگذارن که قاعده رو به حساب اینکه خود شخص قاعده رو اجرا بکنه این تشدید گذاشته نشه. اما عثمان طاهی این رو نوشته، این تشدید رو اینجا گذاشته تا نشون بده که اینجا قاعده ادغام صورت میگیره، یعنی چون بعد از تنوین لام اومده خود به خود تنوین هست میشه، این فتحه خونده میشه فقط به همراه لام. چطور شد تا اینجا؟ ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی لیل، دوباره لام دوم ساکنه به کمک ما قبل خونده میشه، لیل مو، تا اینجا مو، این تشدید داره، نیاز به حرکت ما قبل داره. قی، نه قی، چون بعد از کسر یا آمده میشه قی. للمتقین، اگر ادامه بدیم میشه للمتقین، اگر ادامه ندیم چی میشه؟ این نون آخر ساکن میشه. همیشه در آخر آیات یا آخرین کلمه‌ای که تلاوت میکنیم باید اون رو ساکن بخونیم، این رو اینگونه میخونیم تا اینجا میشه چی؟ هدی للمتقین، اگر بسلش کنیم. اگه بایستیم هدی للمتقین. یک بار دیگه نایه رو بخونیم. ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. خب این علامت ها چیه؟ این سه تا، این دو تا سه نقطه ای، این سه نقطه ها اینا علائم وقفن. این سه نقطه‌ای که اینجا می‌بینید با این سه نقطه‌ای که اینجا می‌بینید اینها علائم وقفن. بعضی جاها شما این رو می‌بینید. این به چه معناست؟ هر جا شما همچین علامت‌هایی دیدید غالباً هم همینجوری دو تا میان، سه تا نقطه یک طرف میاد، سه تا نقطه رو جلوترش، سه نقطه بعد روی کلمه دیگه قرار میگیره. این معناش اینه که شما در یکی از این موارد میتونید وقف کنید، یکیشون رو فقط از اینا یکیشون رو انتخاب کنید، یا روی کلمه ریب شما وایستید یا روی کلمه فیه وایستید. روی هر دوتا نمیشه وایست. چطور؟ مثلا من میخوام الان روی این کلمه اولی وایستم، اینجوری میخونم ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. این از لحاظ معنایی این به خاطر اینکه مرتبط به معناست. ما اگر اینجا روی کلمه اولی که ریب هست وایستیم معنا متفاوت میشه، یعنی در مفهوم کلی باز یک چیز است اما برداشت دیگه ای میشه از آیه. اگر اینجا وایستیم باز این کلمه فیه برمیگرده به قبلش، اگر روی اولی وایستیم فیه مرتبط میشه به جمله بعد، اگر روی فیه وایستیم فیه وصل میشه به جمله اول. خب اگر اینجا وایستادیم میشه ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. اما اگر اینجا وایستیم چی میشه؟ روی این وایستیم دیگه، نباید اینجا وایستیم. ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. معنی چی میشه تو هر دو حالت؟
ذالک معنی آن هست، اما اینجا معنی این میاد. اینجا ضمیر اشاره دوره. وقتی که به خاطر عظمت شأن یک چیزی که نزدیک هست بخوان عظمت شأنش رو بالا ببرن، ضمیر اشاره دور براش استفاده میکنن. این کتاب، اینجا ذالک معنی آن کتاب نمیشه، معنی این کتاب است، به خاطر عظمت شأن کتاب بشه ضمیر دور استفاده شد. این کتاب یعنی قرآن، لا ریب، این لا ریب بدون شک، هیچ شکی درش نیست. اینجوری میشه اگه اینجا وایسته. فیه هدی للمتقین، در این کتاب هدایتی است برای متقیان. این اگر روی کلمه ریب وایستیم ترجمه اینجوری میشه: این کتاب هیچ شکی درش نیست، در این کتاب هدایتی برای متقیان است. اما اگر روی فیه وایستیم، فیه باز جمله قبلی ترجمه میشه این کتاب هیچ شکی در اون نیست، فیه در اون نیست، هدایتی برای متقیان است. یعنی در کل مفهوم یک چیزه، اما لحاظ معنایی این علامه وقف است و میتونید هر جا که از این سه نقطه ها دیدید روی یکی از اینا میتونید وایستید. البته هیچ الزامی هم نیست که وایستید حتما، نه، میتونید اصلا گذر بکنید، اصلا روی هیچ کدوم نیستید، روی هیچ کدوم میتونید نیستید. سه حالت داره این سه نقطه یا سه حالت داره: یا اینکه گذر میکنید، حالت اول اصلا به اینو توجه نمیکنید. حالت دوم چیه؟ یکی از اولی رو انتخاب کنید، دومی رو بیخیال شید. حالت سوم اینه که دومی رو انتخاب کنید، اولی رو بیخیال شید. بخاطر همین سه نقطه اینجا گذاشتن تا این سه حالت نماینگر سه حالت بشه. بگذاریم بریم آیه بعدی. آیه بعدی، اول این آیه ما الان الف وصل رو داریم و گفتیم که الف وصل در ابتدای آیه نیاز به حرکت داره. چه حرکتی بهش میدیم؟ بعدش رو نگاه میکنیم. اگر لام بود همیشه بهش فتحه میدیم، اینجا بعدش لام هست، به این همیشه فتحه میدیم. اینجا چی میشه؟ لام خودش نیاز داره تشدید به حرکت ما قبل، اینم که حرکت نداره بهش حرکت میدیم، حرکت فتحه، چون بعدش لام اومده. یک بار لام بر کمک ما قبل خونده میشه. لا تا اینجا. ذال کسره داره، بعدش یا اومده، کسره بعدش یا صدای ای میده، ذی میشه. الذی نه الذین. خب یا ضمه داره، بعدش یک همزه اومده که روش ساکن هست. اگه یادتون باشه درس آخر گفتیم که همزه که روش ساکن باشه، اینجا این واو خونده نمیشه، این واو همزه خونده میشه، نه واو. اینجا این همزه خونده میشه، این واو اینجا هیچ نقشی نداره، همزه خونده میشه. همزه ساکن چی میشه؟ یو تا اینجا. نون ضمه دار، ضمه بعدش واو اومده، صدای او تشکیل میشه، نون با صدای او خونده میشه. یؤمنون الذین یؤمنون. خب اینجا ب کسره داره، این الف صاد داره، الف وصله، در هنگام وصل به لام خونده نمیشه. این الان هیچ وقت خونده نمیشه چون بعدش قبل و بعدش به هم وصل میشه. لام در کلمه، در این حرف، این لام اینجا ساکن است، نیاز به حرکت ما قبل داره. این که حرکت نداره از کسره این کمک میگیریم. بیل اینجا غ فتحه داره، یا ساکنه، یا نیاز به حرکت ما قبل داره. بالغیب الذین یؤمنون بالغیب. اگر ادامه بدیم میشه بالغیب. اگر اینجا احیانا کسی خواست به ایسته وقف بکنه دیگه نمیشه بالغیب، میشه بالغیب. الذین یؤمنون بالغیب. اما اینجا چون علامت وقفی نداره، سعی کنید عزیزانی که ترجمه مسلط نیستید سعی بکنید که اگر ترجمه آیه رو نمیدونید، جاهایی که علامت وقف نداره وای نستید، جاهایی که علامت‌های وقف نداره این نایستید. حالا علامت‌های وقف میاد، معرفی آشنا میشیم با همشون. یکی از علامت‌های وقف این سه نقطه بود که خیلی کم البته در قرآن کریم از این سه نقطه داریم به نسبت علائم دیگر وقف. اما عزیزانی که با ترجمه آشنا هستن حتما میدونن که اصل قاعده کلی در وقف کامل شدن یک معنا و مفهوم هست، برداشت درست از یک آیه. اما عزیزانی که ترجمه بلد نیستن
و نمیدونن که کجا ترجمه کامل میشه و تعبیر کامل میشه، به علائم وقف دقت کنید. علائم وقف فقط به خاطر این است که یک جایی که کامل میشه ترجمه همونجا بیسته آدم. و احیانا اگر جای نفستون کم اومد یکی دو تا کلمه قبلش رو دوباره بچسبونید و برگردید از اول. نمیخواد کل آیه رو از اول بخونید، از چند کلمه قبل دوباره شروع بکنید به خوندن. برگردیم سراغ این آیه. الذين يؤمنون بالغیب تا اینجا و یو قی کسر بعدش یا اومد، قی صدای ای میده. مو اینجا ضمه بعدش واو اومده صدای او میده. کسر بعدش یا صدای ای، ضمه بعدش واو صدای او. و یقیمون خب الف این خونده نمیشه در هنگام بس، لام هم هیچ حرکتی نداره خونده نمیشه، گفتیم 4 حرف واو الف لام یا همون حروف والی اگر هیچ حرکتی نداشته باشن خونده نمیشن. لام یکی از اون 4 حرف. صاد تشدید داره، نیاز به حرکت ما قبل داره. آخرین حرکت ما قبل نونه، حرکت فتحی نونه. یک بار با صاد با نون خونده میشه فتحی نون، یک بار تنها. و یقیمون الصلاة یه بار با این، یه بار تنها خودش. این لام فتحه داره بعدش الف اومده، لام بعد فتحه بعدش الف میشه آ، فتحه بعدش الف صدای آ میده. ساله تا این هی دو چشمی که روش 2 تا نقطه است، این تا بهش میگن تای تانیث و این ت خونده میشه. این ت هست، این هی نخونید، ت هست، اما در هنگام وقف ه خونده میشه. در هنگام حرکت ت خونده میشه، این 2 نقطه روش خونده میشه. در هنگام وقف هم حرکتش خونده نمیشه، همین 2 نقطه در نظر نمیگیریم، فقط صدای هم میده. حالا میرسیم بهش. تا اینجا چطور شد؟ الذين يؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة. خب اگر اینجا نخوایم ما ادامه بدیم، همینجا بخوایم وایستیم، چطور میخونیم؟ میگیم الذين يؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و یقیمون الصلاة. ببینید اینو ه تلفظ میشه. در هنگام وقف هم حرکتش میفته، هم این 2 نقطه میفته، هر چی بالاش هست میفته، فقط صدای ه خونده میشه. و یقیمون الصلاة. در این قاعده وقف این 2 تا فقط نکته مهم یادتون باشه، همیشه ساکن میشن. این تا که ساکن میشه حرکت ت هم تبدیل به ه میشه. و یک مورد دیگه هم هست هر وقت بهش رسیدیم اشاره میکنه. خب ادامهش و آیه بعدی، خط بعدی. و این میم تشدید داره، نیاز به حرکت ما قبل داره، یک بار به هم ریخته این خونده میشه، یک بار خوش تنها. میم ما. بار دوم چرا ما میشه؟ چون بعد از فتحه الف اومده صدای آ میده. میم ما و میم میم تشدید دار و نون تشدید دار غالبا روش غنه صورت میگیره، یعنی اینکه یک کمی روش وقف میکنیم. این قواعد تجوید است، ان سر فرصت به تفسیر بررسی میکنیم، حالا یک کمی روخانیمون را بیفته بعد. اما وقف من بخاطر اینه. و میم رزق نه رزق نه فتح بعدش الف، نه هم رزقناهم و مما رزقناهم. یه ضمه داره، نون اینجا حرکتی روش نگذاشته شیخ عثمان طه، و نون از اون حروفی نیست که یادتون باشه من گفتم حروف ناخوانا فقط 4 تاست، واو و الف و لام و یا. نون هر جا در قرآن عثمان طه شما دیدید حرکت نداشت، ساکن حسابش کنید، نون رو ساکن فرض کنید. و حالا چون اینجا اخفا میشه، یه قاعده تجویدی ما داریم، عثمان طه سعی کرده در نوشتن این مصحف قواعد تجویدی رو هم به نحوی رعایت بکنه، به همین خاطر اینجا ساکن نمیگذاره روی نون هایی که اخفا میشه روش. مثل این نونی که خط پایین داریم، باز اونجا هم این اتفاق افتاده، اینجا هم ساکن نگذاشته اما ساکن است. نون اگه حرکت نداشت حذف نمیشه، این یادتون باشه عزیزان. نونی که حرکت نداره حذف نمیشه، خونده میشه، ساکن خونده میشه. نونی که حرکت نداره ساکن خونده میشه، الا مگر اینکه بعدش یک تشدید بیاد. مگر اینکه بعدش تشدید بیاد، اون قاعده ادغام صورت گرفته، اونو بهش میرسیم.
نون از حروف 4 حرف واو و الف و لام و یا نیست، حروف والی، حروف ناخوانا از اونا نیستن. نون اگر حرکت نداشت خوانده میشه، فقط واو، الف، لام و یا خونده نمیشن اگر حرکت نداشته باشن. نون خونده میشه. بریم سراغ نون. اینجا ینفقون. البته اصل تجویدیش این است ینفقون، اخفا میشه ینفقون. اگر بیستیم میشه چی؟ ینفقون. و مما رزقناهم ینفقون. این از اینا. یه بار دیگه اینو از اول بخونیم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. این از این آیه سوم. آیه چهارم. آیه چهارم اینجا یک فرق ابتدای آیه این قبل و آیه سوم و این داره که اونجا الذین این الف خونده میشد چون مجبور بودیم، اول حرف بود الف و فتحه دادیم بخاطر بعدش لام بود. اینجا الف چون قبلش واو اومده دیگه نیازی به خوندنش نیست، چون قبلش فتحه هست میچسبه به لام. در هنگام وصل قبل و بعد این الف خونده نمیشه و میچسبه به لام. والذین یؤمنون، همین کلمه بالاییه، یؤمنون بما این فتحه چون بعدش الف اومده میشه آ، بعد باید همین آ رو بکشیم چون مد داره. بیما نگیم بیما سریع رد بشیم. بیما حالا اینکه چند بار کشیده بشه یعنی حداقلش یکی هست، 2 تا 3 تا هم میشه کشید. این چون بحث مد منفصل هست نیازی نیست که حتما الزامی نیست که در این مد حتما 3 تا کشیده بشه، ولی به خاطر اینکه در بحث مد فعلا عزیزان تا ما موضوع تجوید رو بحث رو شروع بکنیم، قواعد مد رو هم بگیم که دقیق چه موقع چند تا بکشیم و چقدر کجاها چه تفاوتایی داره. یا قاعده متوسط تحت متوسط 3 تا بکشید. این چیزی متفق علیه هست که هم مدهای منفصل و هم مدهای متصل رو در بر میگیرن. عزیزانی که نمیتونن تشخیص بدن که چه موقع چقدر بکشن، اونایی که خب اهل فنن که خب دقیقاً بهتر میدونن از ما که چه موقع چقدر بکشن. و عزیزانی که هنوز با بحث مدها آشنا نیستن سعی کنید هر مدی دیدید به اندازه بستن 3 تا انگشت در حالت عادی اینطور مثلا بیما انقدر اینو بکشید. اینو دقت بکنید تا انشالله به تفصیل جزئیات رو میگیم. نمیتونیم همه رو تو یک جلسه همه قواعد تجوید رو هم مطرح بکنیم، قواعد روخانی رو هم قدم به قدم انشالله بهش میرسیم و تخصصی ترش توضیح تخصصی ترش باشه سر فرصت مناسب. برگردیم سراغ آیه والذین یؤمنون بما. اینجا هم این نون رو ببینید، نون حرکت نگذاشته عثمان طاها، خدا حفظش کنه. شیخ عثمان طاها اینجا به خاطر اینکه اخفا میشه این علامت رو نگذاشته. عزیزانی که با قواعد تجوید آشنا هستن اینا مد نظرتون باشه که هر جایی که شیخ عثمان طاها روی نون ساکن نگذاشته بود اونجا اخفا میشه. زیلا بما انزل والذين يؤمنون بما انزل إليك بما أنزل إليك وما أنزل. اینجا ما میم کشیده میشه وما أنزل من. اینجا نون باز خونده میشه ولی اینکه روش حرکتی نگذاشته نون ساکن هست. من قبلك من قبلك و بل. این الف وصل خونده نمیشه، به فتحش میچسبه به لام. بل تا اینجا بل. این فتحه چون بعدش الف اومده
فتحه بعدش الف صدای آ میده. بیل همزه با آ خونده میشه. بالآخراتی، بالآخراتی، این گفتیم ته هست. این از کمی برگردیم عقب بخونیم. و ما انزل من قبلک و بالآخراتی. اگر ادامه بدیم، اگه ادامه ندیم چطور خونده میشه کلمه بالآخره؟ چی میشه؟ و بالآخره، و بالآخره. اگه وقف بکنیم در هنگام وقف همین دو نقطه تق هست میشه، هم کسره هست میشه، ساکن میشه فقط ه میمونه. بالآخره اگر وقف کنیم. خب ادامهش هم یونه، یو ضمه بعدش واو صدای او میده. یو قنونه، یو قنونه، یو قنونه، قینشه چون بعد از کسری یا نیامده. یو قنونه و بالآخرة هم یوقنون در هنگام وقف. اگر بیستیم یوقنون نون ساکن میشه، اگر حرکت بدیم بعد فتح خونده میشه. و بالآخرة هم یوقنون. این آیه یه بار دیگه از اول بخونیم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. اگر اینجا ایستادیم، انا مثلا من اینجا ایستادم روی کاف، اینجا ساکن میشه دیگه. چه میشه اگر بیستیم؟ وما أنزل من قبلك. دوباره برگردیم. وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. این از آیه 4. بریم آیه آخر این صفحه. اینجا ما یک همزه داریم، این واو بعدش روش صفر اومده، واوی که روش صفر اومده خونده نمیشه. این واوی که روش صفر اومده خونده نمیشه. اگر به خاطر داشته باشید ما گفتیم که واو، الف، یا حروفی هست اگر روشون علامت صفر اومد خونده نمیشه. این ساکن نیست، دقت بکنید، این ساکن نیست. ساکن با این فرق میکنه. علامت ساکن رو ما در همین تصویر مثلا اینجا داریم، علامت ساکن رو ما اینجا داریم، علامت ساکن رو ما اینجا داریم در الی. این ساکن مثل یک دالی که دهنش یک دال کوچک است. این علامت صفر خونده نمیشه. این خودش تنها خونده میشه او نمیشه. او نگید او چون بعد از واو بگیم ضمه اومده میشه او. نه، بعد از واو ضمه اومده او نمیشه. اون جایی که بعد از واو او می اومد بگیم بعد از ضمه، بگیم نگیم بعد از ضمه واو اومده پس او میشه. این واو صفر دار، این ساکن نیست. ببینید مثلا نمونه‌ای که ما او میشد آیه قبلی، ببینیم آیه قبلی رو اینجا یوقنون چرا او میشد؟ چون بعد از واو، این واو بعد از ضمه، این واو هیچ حرکتی نداشت، ساکن بود، درسته، روش صفر قرار نداشت. اگه صفر اینجا می بود نمیشد یو، میشد یو نمیشد، میشد یو. اینجا هم یوقنون یا یوقنون، اینجا چون بعد از ضمه واو ساکن اومده صدای او میده، و اگر نه، اگر اینجا روش یک صفر می بود اینم خونده نمیشه. خب برگردیم سراغ اول آیه 5. او این واو خونده نمیشه. او لا، این لام بعدش الف اومده، مدم داره، تازه هم الفه هم یک مد روشه. یعنی اینکه این الف باید کشیده بشه. در هنگام تلفظ الف باید مد کنیم. چطور میشه؟ میشه چی؟ او لا اولئک، اولئک، اولئک علا، علا، لام فتحه داره بعدش الف اومده. این یا دیگه اینجا هیچ نقشی نداره چون این الف خونده میشه. علا، علا، اولئک علا. خب بریم بعدش. هو
دن. اینجا هدن هست، بعد از نون ساکن میم اومده، نون تبدیل به میم شده، تشدید، میم تشدید گرفته. نون اول تبدیل به میم شده، میم تشدید گرفته. به این خاطر این قاعده ادغام اینجا صورت گرفته و در مثال بالایی هدن للمتقین هم گفتیم که هر وقت بعد از نون ساکن یا تنوین یک از حروف یا، را، میم، لام، واو و نون که سر هم نوشته میشن یر و ملون بیاد، اون نون ساکن و تنوین تبدیل میشه به حرف ما بعدش و حرف بعدی تشدید میکنه. خب اینجا یا خونده نمیشه، خلاصه کلام یا خونده نمیشه، هیچ حرکتی نداره. حالا اینجا میم تشدید داره، نیاز به حرکت ما قبل داره. اگر اینو هدن بخونیم، اگه بگیم هدن، حالا اصلا اون قاعده رو شما در نظر نگیر، بدون اصلا در نظر داشت اون چیزی که از قاعده ارمنو گفتیم، همون قواعدی که در روخانی ما گفتیم. این میم تشدید داره، نیاز به کمک به حرف ما قبل، حرکت ما قبل داره. میم تشدید داره، یک بار با حرکت ما قبل باید خونده بشه. یا که اصلا هیچ حرکتی نداره، خودش هم خونده نمیشه، یا هیچی. اینجا در دال هم ما اگر هدن بخونیم نمیتونیم نون ساکن رو بچسبونیم. چیکار میکنیم؟ اون نون خونده نمیشه چون خود همون نون تبدیل به میم شده. هدم، هدم، دم، هدم. دقیقا همین اتفاقی که اینجا برای این نون دال افتاده، برای این نون خود نون من هم افتاده. خود این نون هم اینجا خونده نمیشه. من گفتم نون هر وقت که نون حرکت نداشت ساکن فرض کنید، مگر یک مورد که بعد از نون ساکن تشدید باشه. بعد از نون ساکن که تشدید بیاد، حرف بعدی که یکی از حروف ارمنون خواهد بود، در هنگامی که تشدید باشه در این حالت‌ها تشدید میشه. فقط این حرف در اصل، این ری اول در اصل همین نون بوده که تبدیل به ر شده، چون مخرجشون نزدیک است، مخرجشون در ادا کردن، نون تبدیل به ر شده. من ربهم بوده، من ربهم بوده که خود همین نون تبدیل شده به ر. دیگه ما اینو نمیخونیم الان. اینجا نون در یک حالت خونده نمیشه، وقتی که تبدیل میشه خودش به حرف ما بعدش. اینجا این خودش رو فدا کرده شده ر. ر با م خونده میشه. مر رب به هم. مر رب به هم باز نیاز به حرکت ر داره. رب به هم، مر رب به هم، مر رب به هم. چطور شد؟ اینو یه دفعه برگردیم. اولئک علی هدی من ربهم، من ربهم، من ربهم. اینو دقت کنید، یه بار دیگه میخونم چون کمی اینجا دال میچسبه به میم، میم میچسبه به ر، ر هم میچسبه به ب. 4 تا عملیات اینجا پشت سر هم انجام میشه. 3 تا تشدید پشت سر هم اومده و همه میچسبن. دال میچسبه به میم، مستقیم میم میچسبه به را. اینجا نه یه خونده میشه نه نون خونده میشه. هدم من ربهم، هدم من ربهم، اولئک علی هدی من ربهم. این علامت این سلایی که نوشته اینجا، سلی یا مثل سلا، این صاد هست، وسطش لام، این آخری هم یه هست. این یکی از علائم وقفه. این یکی از علائم وقفه. صادش از کلمه وصل گرفته شده. این لا از اولا گرفته شده. اولا. صاد از کلمه وصل گرفته شده و لا از کلمه اولا. این یعنی چی؟ این سلا یعنی وصل کردن اولاست. در این مکان وصل کردن اولاست. یعنی چی؟ یعنی اینکه هر جا شما همچین علامتی دیدید که یک صاد با لام با یا بود، این یعنی در این مکان وصل کردن بهتره. شما اینجا اگر وصل کنید آیه رو بهتره. میتونید وصلش نکنید، میتونید وایستید، اشکالی نداره، اما اگر وصل کردید بهتره. این معناش اینه. هر جا سلا دیدید وصل کردن اولاست. بعضی جا به جای صاد قاف قلا نوشتن، قلا. اونجا یعنی وقف کردن اولاست. سلا مخفف وصل اولاست، صادش از وصل گرفته شده، لامش هم از اولا، لیش از اولا گرفته شده، آخر اولا. و سلا یعنی اینجا وصل کردن اولاتره، قلا یعنی اینجا وقف کردن اولاتره. اینها علائم وقف. یک علامت جیم هم داریم، بعضی وقتا می‌نویسن جیم، یعنی اینجا
جایزه که وقف بکنید یا وقف نکنید، اختیار دارید. اما در هر سه حالت اگر کسی وقف هم نکرد و گذر کرد هیچ اشکالی نداره، چه در صلا، چه در قالا، چه در جیم، وصل کردن مشکلی ایجاد نمیکنه، مگر جایی که یک میم گذاشته که یعنی اینجا لازمه که وقف بشه. اینو رو میرسیم بهش انشالله. خب بریم سراغ این مورد. اینجا هم دیدیم که این صلا رو هم که توضیح دادیم، یعنی که اینجا وصل کردن اولاست. من سعی میکنم هر علامتی که روی صفحه هست مصحف اینا رو معرفی بکنم که آشنا باشید عزیزان که به چه معناست این علائم. خب دوباره ادامهش اینم مثل همین اولایکه اول خط، اینم این اولایکه آخر مثل همین اولایکه اول است، فقط فرقش اینه که یک واو اضافه شده بشه. و اولئک دیگه این واو وسط خونده نمیشه. و اولئک هو مل، اینجا هو مل، این الف خونده نمیشه، لام ساکن نیاز به حرکت ما قبل داره، میم میچسبه به این لام، میم میچسبه به این لام، چطور میشه؟ همول مف، ف با کمک ما قبل خونده میشه، مفلحون، مفلحون. اینجا صدای او میاد چون این واو دیگه روش صفر نیست، علامتش ساکنه. مفلحون در هنگام وقف میشه مفلحون. این آیه رو بار از اول بخونیم. اولئک علی هدی من ربهم. اگر وای نستیم من بازم همین میشه، تلفظش فرقی نمیکنه چون آخرش خود به خود ساکن است. و اولئک هم المفلحون. دقت کنید که نون ساکن حرکت نکنه. و اولئک هم المفلحون. خب یک بار از در هنگام وصل این آیات اگر از اول اینا رو بخوایم وصل بکنیم، این که اگر اینجا در هنگام وصل اگر بخوایم آیات رو در هنگام وصل بخونیم چطور بخونیم؟ اینجوری میخونیم الف لام میم. این چون خودش ساکن آخرش همینجوری وصل و وقفش فرقی ایجاد نمیکنه. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين. اگر اینو بچسبونیم به این، اگر آیه قبلی رو با آیه بعدی بچسبونیم دیگه این الف نیازی نیست بگیم الذین، چون این الف خونده نمیشه، مستقیم نون میچسبه به لام. میشه چی؟ فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. در هنگام وقف اگر وصلش کنیم هم باز دیگه تأثیری در تلفظ نداره چون این فتحه و اون فتحه خودش خونده میشه، بعد این آیه تا آخر ادامه پیدا میکنه. در هنگام وصل بقیه آیات هم زیاد تفاوت ایجاد نمیشه، فقط در هنگام وصل این دوتا آیه وصلش و وقفش یک کوچولو تفاوتی داره که در هنگام وصل بعد این نون بچسبه به این هدی للمتقین الذین میشه. اگر وصل نکنیم از ابتدای خود این آیه شروع میکنیم میشه الذین یؤمنون بالغیب. این چند آیه از صفحه اول بود، از صفحه اول سوره مبارکه بقره. اجازه بدید دو آیه دیگه هم از صفحه بعدی داشته باشیم، بعد بریم سراغ تماس شما بینندگان عزیز که صفحه سوم رو شروع کرده باشیم. حداقل دو آیه دیگه هم از این میریم ان شاءالله، باز برمیگردیم سراغ تلفن های شما. صفحه بعدی آیه ششم هست، آیه ششم سوره مبارکه بقره. اینجا نون تشدید داره، به همراه ماقبل خونده میشه ان. تا اینجا این الف خونده نمیشه، لام میچسبه به ماقبل. ان الذین کفروا. این الف چون صفر داره خونده نمیشه، مثل اون واوی که در اولئک صفر داشت خونده نمیشد. این الف صفر داره خونده نمیشه، چی میشه؟ ان الذین کفروا. به خاطر اینکه ضمه بعدش واو اومد. خب
و فتحه بعدش الف اومده، اونم الفی که مد داره، یعنی باید بکشیم الف رو. سواء، این تنوین اون هست. ببینید به این شکل نوشته میشه، به این شکل نوشته میشه، به دو شکل نوشته میشه. یکی عثمان طاها تنوین اون رو به این شکل نوشته و دو خط پایینتر هم اگر ببینیم، دو خط پایینتر هم، این خط پایینتر غشاوتون اینجا در این دوتا ببینید اینجا هم به این دو شکل می نویسه عثمان طاها تنوین اون رو، این دوتا ضمه پشت سر هم یا اینطور به این شکل. عزیزانی که تجوید رو، قواعد تجوید رو میدونن دقت کنید که عثمان طاها هر جا که اظهار میشه، قاعده اظهار صورت بگیره، به این شکل می نویسه تنوین ها رو، یعنی یکی از تنوین رو کلا میچرخونه روی اون. اما اگر اظهار نباشه، در غیر از اظهار به شکل پایین می نویسه، به این شکل که پایین دیدید در غشاوتون به این شکل می نویسه. این از ظرافت‌های کار شیخ عثمان طاها است که در کتابت این مصحف دقت کرده و به همین خاطر ویژگی‌های این مصحف هست که میشه گفت به یقین میتونیم بگیم که این نسخه بین‌المللی جهان اسلام شده در مصحف. خب اینجا الان چطور میشه؟ ان الذين كفروا سواء عليهم سواء عليهم أأنذرتهم سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أم لم تنذرهم. خط بعدی لام فتح بعدش الف اومده میشه لا یو واو خونده نمیشه، همزه خونده میشه ساکن به همراه ما قبلش. مینه نو ضمه بعدش واو اومده میشه او یؤمنون. اگر وقف کنیم، اگر بسط کنیم که فتح خونده میشه. خب یه بار دیگه این آیه رو بخونیم. ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. اگه بحث کردیم نؤمنون نمیشه. بریم آیه بعدی. خاتمه این الف لفظ جلاله خونده نمیشه، این لام هم حرکتی نداره خونده نمیشه، این لام لفظ جلاله میم میچسبه به این لام. خب این فتحه هم اینجا ما گفتیم که این فتحه اینجا الف خونده میشه، آ خونده میشه، اما الف نمی نویسن. بسیاری از کاتبین لفظ جلاله الله رو اینجا الف تلفظ میشه، اما الف نمی نویسن تا مشابهت نشه با لفظ کلمه لات در هنگام وقف. لات در هنگام وقف ظاهرا اگر با لات می نوشتن لا ت هم انگار که یک شباهت های ظاهری پیدا میکنه. بخاطر این خطات ها این را به خاطر حساسیت روی بحث کلمات توحیدی و لفظ جلاله این رو فتحه میگذارن، اما الف تلفظ میشه. خط الله ما همیشه الله نمیگیم الله. خب ختم الله و اگه به خاطر داشته باشید من گفتم لفظ جلاله الله هم در برنامه گذشته عرض کردم خدمتتون، لفظ جلاله الله هر وقت ما قبلش فتحه داشته باشه یا ضمه پر خونده میشه، این دهان به سمت بالا باز میشه. ختم الله نمیگیم ختم الله، ختم الله على قلوبهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. خب اینجا علاوه بر این الفی که در این علای اینجا داشت یک مد هم داره، یعنی باید کشیده بشه. خب وعلى
ابصارهم. صاد بعدش الف اومده، صدای صا میده، فتحه بعدش الف اومده. ابصارهم وعلى ابصارهم غشا. اینجا هم مثل ابصار، اینجا هم شا میشه، فتحه بعدش الف اومده. غشاوتن غشاوتن. خب دوباره برگردیم از اول آیه بخونیم. علائم وقفم که گفتیم دیگه، این سلا رو که میدونید که اینجا یعنی وصل کردن بهتر است، اینجا هم باز همین مورد رو داشتیم. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة. در هنگام وصل اینطور میشه. اما اگه اینجا بخوایم وایستیم روی این تای تانیث، این هی که 2 نقطه داره، مثل دقیقاً مثل قبل، مثل کلمه صالح و بالآخره مثلا، این اگر وصل کردیم هم این 2 نقطهش میفته هم حرکتش. این هی که 2 تا خونده میشه در هنگام وقف همه چیزش میفته، فقط هی میفته. این چی میشه؟ اینجا میشه اگر وقف کنیم میشه وعلى ابصارهم غشاوة و فقط این هی خونده میشه، نه این 2 نقطه خونده میشه و نه این تنوین. اینها حذف میشه اگر وقف کنیم. اگر وقف کنیم میشه وعلى ابصارهم غشاوة و لهم عذاب عظیم ولهم عذاب عظیم. اینجا هم اگر وقف بکنیم باز تنوین خونده نمیشه، میشه عظیم. اگر وصلش کنیم عظیمون میشه. اگر وصلش کنیم که باز اون تنوین عظیمون با خط با باب ادغام میشه که قاعده ادغام صورت میکنه. خب این آیه یه بار دیگه از اول میخونیم. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم. این هم از این 2 آیه. به همین قدر فعلا اکتفا میکنیم در این برنامه. تا 7 آیه پیش اومدیم. سرعتمون در برنامه بعد بیشتر از این خواهد بود. سرعتمون دیگه بیشتر و بیشتر میشه، چون کلماتی رو که یک دفعه باشه اشاره کردیم دیگه اشاره نمیکنیم، فقط میریم کلمات مشکل رو فقط میریم از این به بعد. مثل اولئک و ذالک و یؤمنون و این مثال هایی که اینجا اومد دیگه، ولهم و عذاب عظیمون و علا، اینا رو دیگه تکرار نمیکنیم دیگه، همینجوری مستقیم میریم. به همین قدر اکتفا میکنیم در بخش اول برنامه و روخانی آیات اولیه سوره مبارکه بقره. و شما عزیزان ان شاء الله تماس‌های شما رو خواهیم داشت بعد از میان برنامه. بعد تماس‌ها رو ان شاء الله در موضوع آنچه که در برنامه هست، یعنی روخانی سوره های آخر. و بازم تاکید میکنم عزیزان سعی بکنید فقط سوره های آخر تلاوت بشه، از جزء 30 از دستوری آخر حداقل مثلا، و سوره مبارکه هم و از جزء 28 و 27 و وسطای قرآن بپرهیزید، به خاطر اینکه بیننده‌های عزیزی هم که میبینن اگر اون تلاوتایی باشه، سوره‌ای باشه که خودشون حفظ هستن، همونها اصلاح میشه اگر احیانا مشکلی هست و تمرین بیشتر میشه در این باب، تا اینکه از وسط قرآن یک سوره که فقط خودتون حفظ هستید اون رو تلاوت بکنید. بگذارید طوری باشه برنامه که خیر کثیر باشه. بسیار از عزیزانم زنگ میزنن میگن من میخوام فلان سوره رو از وسط قرآن بخونم. خب من چطور میتونم بگم نه نخون؟ کسی بگه من میخوام قرآن بخونم بگم نه قرآن نخون؟ نمیشه گفت نه، نمیشه گفت نه. و باز عزیزانم میگن که تاکید میکنن همون آیه رو که حفظ کردن، همون سوره رو که حفظ کردن، حتما همون رو بخونن. شما که ماشاءالله از وسط قرآن حفظ میکنین مشخصه که خب با قرآن آشنایید، یعنی دیگه رفتی سراغ وسط‌های قرآن. پس اجازه بدید اگر عزیزانی که تماس میگیرن ما یک دست به دست هم بدیم، سعی بکنیم در اون سوره هایی که همه حفظ هستیم، سوره های آخر قرآن، سوره حمد و اون چیزهایی که همه بلد هستن، در همونها تمریناتمون رو داشته باشیم تا همونها اصلاح بشه. و حالا انشالله که در همین سوره ها به همراه شما عزیزان خواهیم بود. البته از هفته بعد انشالله بیاری الله متعال این صفحاتی کمی جلوتر میره و دیگه هر کسی که تماس گرفت از اول قرآن کریم ما صفحات رو انتخاب میکنیم، شما میخونید در تمرین هم. از هفته بعد شروع میکنیم انشالله دیگه روخانی دیگه به عهده شماست.
یک آیه براتون نشون میدیم، همین آیه رو با شما میخونیم و خط به خط کلام الله مجید رو جلو میریم، هم در تلفظ روخانیش و هم در جایی که احیانا کلمات اشتباه میشه توضیحات. تمرینمون هم به اون قسمت اختصاص خواهد یافت، مگر عزیزانی که در تصحیح تلاوت سوره های آخر بخوان مشارکت بکنن. از هفته بعد روخانی رو هم ان شاء الله حتما تمرین روخانی رو هم در تماس‌های شما عزیزان خواهیم داشت. میان برنامه میبینیم، برمیگردیم در خدمت شما عزیزان خواهیم بود و تماس‌های شما. سلام مجدد خدمت همه شما خوبان و عزیزان. سوره های آخر قرآن کریم رو با هم شنیدیم، ان شاءالله که تکرار کرده باشید. کمی ترتیباش جابجا شده بود، ببخشید، مهم نیست، به هر حال مهم تلاوت سوره هاست. ان شاءالله که وقتی تمرینات پخش میشه شما هم به همراه صدای قاری تکرار بفرمایید تا هم از اجر شنیدن بهره مند باشید و هم از اجر تکرار کردن و همین که اصلاحی میشه در تلاوت های من. تماس‌های شما عزیزان رو احمد جان شماره رو برای شما زنیوس خواهد کرد و تماس بگیرید با این شماره و خواهش بنده این است که در موضوع برنامه تلاوت همین سوره آخری که پخش شد، در خصوص سوره‌ای که پخش شد و 10 سوره آخر، 15 سوره آخر، هر سوره که دوست داشتید تلاوت بکنید و یا اینکه در ابتدا اگر روخانی میکنید از ابتدا هم ما ان شاء الله ابتدای سوره بقره رو که خوندیم، آیاتی که خوندیم رو فقط همین آیات رو که خونده شده، اگر همین آیات رو دوست دارید تکرار بکنید، تلاوت بکنید، هم ما در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. ما ان شاء الله پیش میریم، فرصت طولانی در پیش داریم، ان شاء الله که آیات رو بیشتر و بیشتر باز گوش خواهیم کرد. بیننده اول امروز رو با هم میگیریم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام بیننده گرامی، خودتون رو معرفی میکنید. سلام بر شما. بله سلام علیکم. علیکم السلام. صدای تلویزیونتون رو ببندید. خودتون رو معرفی میکنید بیننده گرامی. هدیه هستم از افغانستان. هادی؟ هدیه خانم از افغانستان. کدوم سوره رو تلاوت میکنید خواهرم؟ الرحمن از آیه 16. الرحمن از آیه 16. اگر از سوره های آخر تلاوت بکنید مناسب تر خواهد بود. از 10 سوره آخر اگر چیزی حفظ دارید. عبس تعالی را میخونم. بسم الله. شروع کنید. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك فأنت عنه تلهى فأنت له تلهى.
صدق الله العظيم. تشکرم از تماس شما. موفق باشید. خدا. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفهمید. سلام بر شما بینندگان، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام. خودتون رو معرفی میکنید؟ امین هستم. امین جان، چند سالته عمو جان؟ 10 سال. ماشاءالله. کدوم سوره رو میخونی؟ سوره بقره. از اول؟ بله. بسم الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وللذين ينفقون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظیم. احسنت. امین جان، فقط حواست باشه امین جان که بعضی جاها زیاد کش پیدا نکنه کتاب، مثلا مثل وبیل حرکت ها رو مواظب باش که یکم بیشتر دقت بکن وقتی که تلاوت پخش میشه حرکت ها زیاد کش پیدا نکنه. باشه عمو جان؟ بله. ممنون هستم از شما. موفق باشید. میخوام بدم به برادرم. برادرتون اسمشون چیه؟ ایمان. ایمان. امین و ایمان، چه اسمهای قشنگه. ماشاءالله. گوش میکنیم تلاوتش. سلام علیکم. سلام ایمان جان، چطوری عمو؟ خوبم. چند سالته عمو جان؟ 10 سال. دوقلویید؟ بله. ماشاءالله. ماشاءالله. حتما دوربریان وقتی که شما رو میبینن سخته براشون tashkhis بدن کدوم امینه کدوم ایمان، ها؟ یا نه راحت میشناسن شما رو؟ مثل هم نیستیم. مثل هم نیستید؟ خب خوبه، دوربریان راحت تر شما رو میشناسن. ایمان جان کدوم سوره رو تلاوت میکنی برای ما عزیز؟ من هم سوره بقره. بسم الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين إلا الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظیم. احسنتم. ماشاءالله. ایمان جان مثل این که شما وقت بیشتری داشتی بری کلاس قرآن. ماشاءالله. ماشاءالله. امر دیگه نداری عمو جان؟ نه. خدا نگهدارت. موفق باش. خدا حافظ. خدا نگهدار. تماس بعدی رو میگیریم. سلام علیکم. سلام علیکم عمو جان. سلام علیکم. سلام بر شما. لطف کنید گوشی رو از حالت اسپیکر در بیارید، با همون گوشی صحبت بکنید چون صدا برمیگرده باشه. حسن از افغانستان. حسنا. حفصه از افغانستان. کدوم سوره رو تلاوت میکنید عمو جان؟ فاتحه را. بسم الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. احسنتم. ماشاءالله. ماشاءالله. حفصه خانم چند سالته عمو جان؟ خدا نگهدارت. خدا نگهدار. ماشاءالله بسیار تلاوت زیبایی داشتن. بیننده بعدی. سلام علیکم. دو خانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بر شما. سلام علیکم. علیکم السلام. خودتون رو معرفی میکنید قربان؟ سلام علیکم. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برنامه روحانی قرآن کریم بفرمایید. ما از تاجیکستان عبدالباری. خوش آمدید عبدالباری جان از تاجیکستان. خودتون تلاوت میکنید یا فرزندان و دوربریا؟ شما سوره قدر رو تلاوت میکنید. بسم الله. بسم الله بفرمایید. اعوذ بالله الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم انا الله فی لیلة القدر. یک مقداری عبدالباری جان با آرامتر تلاوت بکنید از ابتدا. این صدای منو دارید؟ متاسفانه تماسشون قطع شد. سلام علیکم. روحانی قرآن کریم بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. سلام بر شما. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی میکنید؟ مرادالله هستم از تاجیکستان میباشم. مرادالله از تاجیکستان. کدوم سوره تلاوت میکنید برادرم؟ میخوام سوره بقره رو با شما قرائت کنم. از اول سوره بقره انشاءالله. بسم الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون صدق الله العظيم. احسنتم عبدالباری جان. مرادالله جان من آیه دوم رو به همراه هم دوباره تلاوت بکنیم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. تکرار کنید. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. احسنتم. ماشاءالله. ماشاءالله بسیار زیبا. موفق باشید. الله تعالی شما حفظ بکنه. بیننده ماشاءالله از بچه تاجیکستان زیاد هستن. سلام علیکم. روحانی قرآن کریم بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلامت باشید برادرم. خودتون رو معرفی میکنید؟ آقا محمد هستم از هرمزگان. آقا محمد از هرمزگان. محمد جان کدوم سوره رو تلاوت میکنید شما؟ سوره قدر. سوره قدر. بسم الله. ان انزلنا. بله بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظیم. احسنتون. محمد جان دقت کنید کلمه سلامون رو زیاد نکشید، یک مد بیشتر نداره. سلامون هی، زیاد کش پیدا نکن. ممنون از تماس شما. موفق باشید. ممنون. جزاکم الله خیر. موفق باشید. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. مبینا در نظر سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. میخواستم سوره بقره. خودتون رو معرفی میکنید اول؟ بله. مبینا خانم. بله. بسم الله خواهرم. بسم الله الرحمن الرحیم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل عليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. احسنتم. ماشاءالله مجد. ماشاءالله. ممنون از تماس شما. موفق باشید. الله تعالی شما رو حفظ بکنه. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بر شما. بفرمایید بیننده گرامی. خسته نباشید. سلامت باشید. خودتون رو معرفی میکنید؟ صداتون رو نداشتم. یه بار دیگه خودتون رو لطف کنید معرفی کنید. ابو محمد از سقز. خوش آمدید. خودتون تلاوت میکنید یا از فرزندان؟ احمد جان من صدایشون رو ندارم، نمیدونم پیش شما هست صداشون یا؟ ابو محمد جان صداتون رو نداریم، متاسفانه صداشون هم قطع شد. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام. میخواستم سوره بخونم. خودتون رو معرفی کنید و کدوم سوره رو تلاوت میکنید؟ احمد از ایران. احمد یا محمد؟ احمد. احمد جان از ایران. کدوم سوره رو میخونی احمد جان؟ سوره و السماء ذات البروج. از 10 سوره آخر میتونی بخونی یکیش رو؟ از 10 سوره آخر قرآن. قل والله قرآن جانم؟ و السماء ذات البروج بخونم. و السماء ذات البروج رو میخونی بخون. بسم الله. بخونم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون المؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له الملك السماوات والأرض وما
كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدي ويعيد فعال ربك لما يريد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم. احسنتم ما شاء الله ما شاء الله. فقط احمد جان آیه نهم رو حواست باشه الذی له ملک السماوات والارض له الملک نیست. ممنونم از تماست. موفق باشه. الله تعالی حفظت بکنه. متشکرم. سوره بروج از اون سوره هایی هست که بسیار محتوای عجیبی رو در بر داره و این سوره خبر از شهادت یک قومی از مؤمنین داره در سرزمین یمن که اون زمان قبل از رسول صلی الله علیه و سلم پیروان حضرت عیسی علیه السلام بودن و یهودیان پادشاه یهودی یمن اونها رو گرفت و چاله هایی از آتش درست کرد و صدها و بلکه هزاران نفر از مسلمانان اون زمان رو که مسلمانان اون زمان اونها بودن موحدین به همراه خانواده هاشون پدران، مادران، فرزندان همه اینها رو با آتش ریخت و سوزاند و در اون چاله های از آتش اونها رو جزغاله کرد و کباب کرد اونها رو. و تاریخ اسلام از این دردها و از این زخمها زیاد دیده. دنیا همینه دیگه بالاخره. اما الله تعالی از اونها به نیکی یاد کرد و دشمنان اونها رو، قاتلین اونها رو وعده داد به عذابی سوزان، همونجوری که اونها اینها رو در دنیا سوزاندن. الله تعالی فرمود در دوزخ اینها رو به عذاب حریق گرفتار خواهد کرد. و این تلاوت واقعا تلاوت احمد جان تلاوت زیبایی داشت. فقط احمد جان دقت بکن روی مخارج که کلاس روخانی رو انشاءالله با ما باشی حتما که بعضی جاها فتح‌ها و کسرها کمی کش پیدا میکنه یا ساکنها حرکت پیدا میکنه. اینها رو انشاءالله حتما بیشتر دقت کنید دربارش. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی میکنید؟ برنامه تلاوت قرآن کریم، حفظ قرآن و روخانی قرآن کریم بفرمایید. اصلا من میخوام قرآن کنم. کدوم سوره رو تلاوت میکنید خواهرم؟ نام از تاجیکستان هستم. نام برکه میگفته. خواهر برکه کدوم سوره رو تلاوت میکنید خواهرم؟ سوره الحمد رو. سوره حمد رو. بسم الله بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحیم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. احسنتم ما شاء الله. اصلا میخوام باید سوره دیگه بخونم. بسم الله. سوره والعصر میخوام بگم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. احسنتم ما شاء الله. ممنون از تماس شما خواهرم. الو. تشکر از تماس شما. میخوام باید سوره دیگه بگم میتونه؟ اگر بقیه تلاوت رو بگذارید برای برنامه‌های بعدی که بیننده‌های زیادی دیگه هم پشت خط هستن ممنون میشم. از شما ممنون هستم. متشکرم از تماس شما. موفق باشید. الله یار و نگهدارش باشه. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بر شما بفرمایید. سلام بر شما. مقدار بلندتر صحبت کنید صداتون رو داشته باشم. خودتون رو معرفی کنید قربان. سلام بر شما بفرمایید. صدای ما رو از گوشی تلفن بشنوید. صدای تلویزیونتون رو ببندید. بیننده گرامی صدای تلویزیونتون رو ببندید. من مجبورم که تماس دیگری رو بگیرم. متاسفانه تماسشون روی خط نیستن. بینندگان عزیز لطف کنید که وقتی که صدای ما رو میشنوید از تلفن منتظر نباشید از تلویزیون بشنوید صدای ما رو. از تلفن که شنیدید هم موقع شروع کنید به صحبت کردن، چون حدود 15 تا 20 ثانیه صدای ما از تلویزیون دیرتر به شما میرسه. موقعی که با تلفن صحبت میکنید 15 یا 20 ثانیه بعد تازه به تلویزیون میرسه صدا و این رو مد نظر داشته باشید عزیز. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام علیکم. برنامه روخانی قرآن کریم بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون معرفی میکنید؟ ابوبکر هستم از تاجیکستان. ابوبکر جان از تاجیکستان. کدوم سوره را تلاوت میکنید عمو جان؟ خواهم سوره غافر را بخونم. غافر؟ بله. اگر از سوره های آخر تلاوت کنید یا از ابتدای بقره مناسب تر خواهد بود. از 10 سوره آخر. از 10 سوره آخر از علم تر کیف بعد تلاوت کنید یک سوره. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون. ابوبکر جان صداتون قطع شد. هنوز رو خط هستید؟ ظاهرا تماسمون با ایشون قطع شد. ابوبکر جان ما صدای شما رو نداریم عمو جان. متاسفانه مثل اینکه الو. ابوبکر جان تماستون قطع شد عمو جان. شما اگر صدای من رو دارید از اول شروع کنید دوباره سوره رو تلاوت کنید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. متاسفانه تماسشون کاملا قطع شد. کاش وصل بشن. دوباره تماس بگیرید. امیدوارم که در صفحه تماس ها بتونیم پیداتون کنیم. دوباره تلاوت زیبای شما رو ادامه بدید. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم. شما. سلام علیکم بفرمایید.
سلام بر شما بیننده گرامی. بفرمایید خودتون رو معرفی میکنید؟ من از تاجیکستان هستم. طیبه خانم از تاجیکستان. کدوم سوره تلاوت میکنید خواهرم؟ صدای بنده رو دارید خواهرم؟ میخوام سوره الحمد را تلاوت کنم. بسم الله بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خواهرم دقت کنید روی بعضی از حروف مثل تا، مثل ضاد و مثل صاد، اینها در هنگام که الف باشن پر خونده میشن. مثلا میشه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. شیطان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دهان به سمت بالا باز میشه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. تکرار بکنید با من. خواهر طیبه صدای منو دارید؟ مثل اینکه تماسشون قطع شد. فقط دقت کنید بینندگان عزیز که روی این تعبیر خود کلمه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نگید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دهان به سمت بالا باز میشه نه به سمت افقی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. در کلمه صراط، این صراط رو هم دقت بکنید که به سمت بالا باز میشه دهان. صراط را، خود کلمه را، صاد، ضاد، تا، ذا، غین و قاف، خ و را، این 8 حرفی هستن که وقتی روی این الف قرار گرفته بشه دهان به سمت بالا باز میشه. همینطور رو کلمه ولضالین نشه. ولضالین 8 حرفه: صاد، ضاد، تا، ذا، غین و قاف و خ و را. این 8 حرف هر وقت الف روی اینا قرار گرفت، این 8 تا فقط دهان به سمت بالا باز میشه. در غیر اینا همون حالتی که شما تلفظ کردید همون حالت خواهد بود. بیننده بعدی رو میگیریم. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم. بفرمایید. سلام بر شما. سلام علیکم. خودتون رو معرفی میکنید؟ یک بار دیگه اسمتون رو بگید. نامتون رو یک بار دیگه ذکر بکنید. من هدایت الله از تاجیکستان. هدایت الله جان از تاجیکستان، خوش آمدید. کدوم سوره رو تلاوت میکنید برادرم؟ من میخوام سوره نصر رو بگویم. سوره اذا جاء نصر الله والفتح. بسم الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلی العظیم. احسنتم ماشاءالله. من فکر کردم سوره نصر رو تلاوت میکنید، ناصر رو تلاوت میکنید. ممنون از تماس شما. متشکرم. حالا در صدای شما رو دارم. امر دیگری هم دارید؟ نه رحمه. موفق باشید. الله یار و نگهدارش. متشکرم از تماس شما. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم. بفرمایید. سلام علیکم. بیننده گرامی صدای ما را از تلفن بشنوید. سلام بر شما.
سلام علیکم. علیکم السلام. خودتون رو معرفی میکنید؟ من کامل از دوشنبه از تاجیکستان. از تاجیکستان. دوشنبه از تاجیکستان. کدوم سوره تلاوت میکنید برادرم؟ سوره حمد. بسم الله. الله. بسم الله برادرم، میشنویم، بفرمایید. شروع کنید، سوره رو شروع کنید. سوره الحمد. بسم الله، شروع کنید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. تماسشون متاسفانه قطع شد. فقط دقت کنید برادرم، اعوذ بالله من الشیطان، یا حرکت پیدا نکنه، شیء نشه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بیننده بعدی رو با هم میگیریم. سلام علیکم. سلام بر شما. روحانی قرآن کریم، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی میکنید؟ با خود ملا صحبت میکردم. من صدای شما رو دارم میشنوم و صدای شما در استودیو در حال پخش است. خودتون رو معرفی بکنید و از کدوم سوره تلاوت میکنید؟ الو. صدای شما داره میاد بیننده عزیز. صحبت بفرمایید. خودتون رو معرفی کنید. ظاهرا صدای منو ندارن این برادر. بیننده بعدی رو با هم میگیریم. سلام علیکم. روحانی قرآن کریم، بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. اسما هستم از افغانستان. اسما خانم از کابل. چطوری عمو جان، خوبی؟ الحمدلله. کدوم سوره رو تلاوت میکنی اسما خانم؟ سوره قدر. سوره قدر رو میخونید. بسم الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف الشهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. ماشاءالله عمو جان، کلمه حتی رو حتی سلام هی حتی نه حتی. یه بار دیگه آیه آخر بخون اسما خانم. خدا. بله. آیه آخر یه بار دیگه بخون. سلام. من میخونم شما تکرار کن باشه. ببین من چطور میخونم. کلمه حتی رو دقت کن. سلام هی حتی مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر. احسنت. ماشاءالله ماشاءالله. بسیار عالی بود. ممنونم از تماست. امر دیگری هم دارید آموزش؟ موفق باشید. الله یار نگهدارش. بیننده بعدی رو با هم میبینیم. صداشون رو میگیریم. سلام علیکم. روحانی قرآن کریم. قاطی کردم منم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلام بر شما بیننده عزیز. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی میکنید؟ افغانستان از هرات به تماس شدم. از هرات. اسمتون چیه؟ اسمتون چیه برادرم؟ اسمم عبدالخالق از ولایت هرات. عبدالخالق از هرات باستان. کدوم سوره رو تلاوت میکنی عبدالخالق جان؟ عبدالخالق. کدوم سوره رو تلاوت میکنید؟ عبدالخالق. کدوم سوره رو تلاوت میکنید عمو جان؟ عبدالخالق جان کدوم سوره رو میخونه؟ سوره بقره. سوره بقره از اول. بسم الله. سوره بقره. بسم الله. سوره بقره. شروع کن عبدالخالق جان. بسم الله. اعوذ بالله من
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبدالخالق جان بخون، منتظر نباش صدا از تلویزیون بشنوی، پشت گوشی بخون. صبر نکن تا صدا از تلویزیون بیاد، با تلفن صحبت کن. بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم صفحه 7 احمد جان. وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ ولا ينصرون. عبدالخالق جان منها رو زیاد نکش، ولا یؤخذ منها، زیاد کش منها نشه باشه. صدق الله العظیم. ممنونم از تماست، متشکرم، جزاک الله خیر. دقت کنید عزیزان که روی مدها جایی که علامت مد نیست، یعنی از این کلاها زیاد نباید کشید. یک الف ها فقط به اندازه یک بستن انگشت کشیده میشه. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة. همینقدر زیاد کش پیدا نکنه. بیننده بعدی رو میگیریم. سلام علیکم، روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بر شما بیننده گرامی، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی میکنید؟ جمال هستم از ایران تماس گرفتم. کمال جواد، آقا جواد از ایران. کدوم سوره رو تلاوت میکنید جواد جان؟ من میخواستم صدای شما رو دارم میشنوم و صدای شما در استودیو در حال پخش است. بسم الله. کدوم سوره رو تلاوت میکنید؟ من میخواستم قل هو الله میخواستم. سوره قل هو الله احد، سوره اخلاص. بسم الله. شروع کنید. بسم الله آقا جواد، شروع کنید. آقا جواد رفتید؟ تماسشون قطع شد. بیننده بعدی رو میگیریم. سلام بر شما، روخانی قرآن کریم. سلام علیکم. بیننده گرامی صحبت بفرمایید. سلام بر شما، برنامه روخانی قرآن کریم. ظاهرا حواس بیننده ها نیست وقتی که تماس وصل میشه. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، روخانی قرآن کریم. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی میکنید؟ احمد هستم از تاجیکستان. آقای شیخ احمد جان از تاجیکستان، خوش آمدید. کدوم سوره رو تلاوت میکنید؟ سوره اخلاص رو. سوره هود؟ نه، سوره اخلاص. قل هو الله احد. اخلاص، ببخشید من اشتباه شنیدم. سوره اخلاص، سوره قل هو الله احد رو. بسم الله بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد. احمد جان متاسفانه تماستون قطع شد. کاش تمام میشد تلاوتشون مشخص بود از شروع تلاوت که تلاوت زیبایی خواهد بود. بیننده بعدی رو میگیریم. سلام علیکم، روخانی قرآن کریم. بفرمایید. سلام بر شما بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم، روخانی قرآن کریم. بفرمایید. سنیکه. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی میکنید؟ ما عبدالله از هرات. عبدالله از هرات. کدوم سوره رو تلاوت میکنی عبدالله جان؟
سوره حمد. بسم الله. عبدالله جان شروع کن به تلاوت سوره حمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین. احسنتم ماشاءالله. بیننده آخر این برنامه رو صداشون رو با هم میشنویم. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. بیننده گرامی شما آخرین نفر هستید، وقتتون رو استفاده کنید. بسم الله. سلام بر شما. سلام. هستم از ایران. کی؟ یک بار دیگه اسمتون رو میگید؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. احسنتم ماشاءالله. ممنونم از تماس شما و ممنونم از همه شما عزیزان که تا این لحظه برنامه خودتون رو یاری کردید. بازم پوزش می‌طلبم از همه اون عزیزانی که پشت خط موندن، فرصت برای تماس اونها نبود، و تشکر میکنم از احمد جان، محمد جان، عبدالله و فرید و بقیه بچهای کنترل که زحمت کشیدن و این افتخار نصیب شده که همراه ما باشن تا صدای ما به شما عزیزان برسه. از الله متعال خواهانیم که تمام گذشتگان ما رو مورد رحمت، بخشش و مغفرت خودش قرار بده. تا برنامه بعد همه شما خوبان عزیزان رو به الله متعال میسپارم. الله یار و نگهدارش. تحلو الحياة